سلام، در این ویدیو قصد دارم آموزش ساخت کمپین تبلیغاتی در گوگل ادز رو ارائه بدم. سال گذشته ویدیوهای آموزش تبلیغات گوگل ادز رو توی کانال خودم آپلود کرده بودم، ولی با توجه به اینکه گوگل ادز هر سال مدام پلتفرم خودش رو آپدیت میکنه، لی‌آوت و دیزاین عوض میشه، آپشن های جدید اضافه میکنه، تصمیم گرفتم در سال 2024 یه نسخه آپدیت شده از تبلیغات گوگل ادز رو ارائه بدم. گوگل ادز پلتفرم تبلیغاتی گوگل هست که شما میتونید محصولات خودتون، سرویس خودتون، وبسایت خودتون، اپلیکیشن خودتون رو تبلیغ کنید و وقتی کاربران دنبال خدمات مرتبط با سرویس شما روی نتایج جستجوی گوگل هستن، روی سرچ گوگل هستن، تبلیغ شما بالای نتایج ارگانیک نمایش داده بشه. با هم دیگه شروع میکنیم به ساخت اکانت گوگل ادز و ساخت کمپین گوگل ادز. برای ساخت اکانت گوگل ادز من توی گوگل سرچ میکنم گوگل ادز. لینکی که گوگل ادز ads.google هست رو روش کلیک میکنم. شما باید با اکانت جیمیل لاگین باشین تا بتونید اکانت بسازید. روی گزینه اگه شما اکانت ندارین از قبل روی استارت ناو کلیک کنید، چون من چند تا اکانت دارم روی ساین این کلیک میکنم. دو تا گزینه دارم، نیو گوگل ادز اکانت اور سویچ گوگل اکانت. سویچ گوگل اکانت به من اجازه میده که آدرس جیمیل خودم رو عوض کنم، با یه جیمیل دیگه اکانت رو بسازم. من میخوام یه اکانت کاملا جدید گوگل ادز بسازم. روی نیو گوگل ادز اکانت کلیک میکنم. کریت نیو اکانت. پنجره ای که هستش به من میگه که create your first campaign. تنها گزینه که دارم کلیک روی همین هست، روش کلیک میکنم. What's your business name optional. چون optional هست من روش کلیک نمیکنم، چون قصد ندارم کمپین رو اینجا بسازم. قصد دارم اول اکانت رو بسازم بعد و از صفحه اصلی اکانت شروع کنم به ساخت کمپین. بنابراین اینا رو فقط روش next میزنم که خارج بشه و وارد صفحه اصلی گوگل بشم. اسکیپ. What is your goal for this campaign؟ دوباره اسکیپ رو میزنم. باز هم اسکیپ. Leave campaign creation. Yes. الان ساخت کمپین رو من هنوز شروع نکردم. Leave campaign creation رو میزنم. صفحه بعد قبل از اینکه بتونم وارد پلتفرم گوگل ادز بشم، از من اطلاعات بیزنس، اطلاعات پرداخت رو میخواد، اطلاعات کردیت کارد، بیلینگ کانتری و سایر اطلاعات. سوالی که اینجا میپرسه، سوال اول این هستش که want personalized campaign guidance from a Google Ads expert by phone. میخواین که سپورت گوگل، کارمندان گوگل ادز با شما تماس بگیرن و راهنماییتون کنن که چطوری اکانتتون رو مدیریت کنین. اگه میخواین yes yes رو بزنید، اگه no no رو بزنید. من ترجیح میدم که تماسی با هم گرفته نشه، no رو میزنم. و گزینه دوم هم میگه که آیا ایمیل هایی از طرف گوگل ادز میخواین دریافت کنید یا نه، ایمیل های پرومو و راهنمایی. yes یا no، من no رو میزنم و submit. و به من میگه که اکانتم ساخته شده. Explore your account. ما حالا روی صفحه اصلی گوگل ادز هستیم. ساخت اکانت بسیار ساده بود، چند ثانیه، فقط چند تا کلیک. تنها چیزی که نیاز دارید اطلاعات پرداخت هست و اکانت جیمیل. این گزینه فلش رو میزنم که منوی سمت چپم راحت‌تر بشه کار باهاش. اینجا صفحه اوورویو هست. وقتی که کمپین رو ران کنید، اطلاعات کمپین،
پرفورمنس و دیتای کلی رو تو این صفحه اوورویو میتونید ببینید. گزینه هایی داره در بالای صفحه، گزینه های منیو که میتونید به فیچر های مختلف، آپشن های مختلف، ستینگ های مختلف اکاونت دسترسی داشته باشید. برای ست کردن بیلینگ، اطلاعات پرداختتون، روی تولز اند ستینگ کلیک کنید و صفحه بیلینگ ستاپ رو روش کلیک کنید. در منوی سمت چپ من روی گزینه کمپین که اگه کلیک کنم تمام کمپین های من نمایش داده میشه، ولی خب چون اکانت جدید هست ما تا حالا کمپینی نساختیم، بنابراین هیچی وجود نداره. و حالا شروع میکنیم به ساخت اکانت کمپین در گوگل ادز. روی گزینه پلاس من کلیک میکنم کرییت کمپین، نیو کمپین. و سوال اولی که از من میپرسه What's your campaign objective؟ هدف شما از کمپین تبلیغاتیتون چیه؟ آیا دنبال فروش هستید؟ به عنوان مثال یه فروشگاه اینترنتی دارید و میخواید محصولاتتون رو بفروشید؟ آیا دنبال لیدز هستید؟ لیدز به این معنا که کسی بیاد روی وبسایت شما فرمی رو پر کنه یا دانلودی رو انجام بده و اطلاعات اون کاربر رو بتونید بگیرید، مثل ایمیل و شماره تماس. دنبال این هستین که ترافیک وبسایتتون رو افزایش بدید، کلیک بیشتری بگیرید. اگه اپ دارین که میخواین اپلیکیشن خودتون رو پروموت کنید روی گوگل پلی استور، اپ پروموشن رو انتخاب میتونید بکنید. گزینه بعدی ریچ، اورننس اند کانسیدریشن. اگه میخواید هدفتون اینه که به نوعی برند اورننس داشته باشید، افزایش آگاهی از برند، روی این گزینه میتونید کلیک کنید. لوکال استور ویزیت اند پروموشن، این وقتی هستش که شما یه فروشگاه فیزیکی دارید، به عنوان مثال یه فروشگاه شیرینی پزی دارید و میخواید پروموت کنید اون فروشگاه رو روی گوگل ادز که افراد بیشتری به صورت فیزیکی به فروشگاه شما مراجعه کنن. و گزینه آخر کرییت ا کمپین ویداوت ا گولز گایدنس، یه کمپینی رو از صفر بسازید بدون اینکه هیچ گولی داشته باشید و تمام ستینگ رو خودتون انتخاب کنید. من همیشه این گزینه آخر رو انتخاب میکنم، کرییت ا کمپین ویداوت گول، و تمام آپشن ها رو خودم انتخاب میکنم بدون توجه به اینکه هدفم از کمپین چی است. گزینه آخر بعد از اینکه انتخاب کردم سلکت کمپین تایپ. کمپین تایپ توی گوگل شما کمپین های توی پلاس شبکه چنل های مختلف میتونید کمپین راه اندازی کنید. من چند تا از اینا رو توضیح میدم. سرچ روی صفحه اصلی موتور جستجوی گوگل هست. به عنوان مثال من سرچ میکنم دیجیتال ایجنسی. این تبلیغات سرچ هستش. وقتی ببینید اسپانسر توی صفحه اصلی تبلیغات گوگل، تمام اونایی که لیبل اسپانسر خورده، لینک اول، لینک دوم، لینک سوم، تمام اینا تبلیغات سرچ گوگل هستن، سرچ کمپین. بنابراین اگه شما هدفتون اینه که روی صفحه اصلی گوگل، روی موتور، روی صفحه نتایج جستجوی گوگل تبلیغات کنید، سرچ رو میتونید انتخاب کنید. و توی این ویدیو هم ما آموزشمون آموزش سرچ کمپین هستش، نه مثلا آموزش تبلیغات ویدیو یا نوع دیگه. من چند تا دیگه از این گزینه‌ها رو توضیح بدم. انواع مختلف کمپین در گوگل ادز، پرفورمنس مکس رو در انتها توضیح میدم. دیسپلی تبلیغاتی هستن که به دیسپلی بهش میگن توی کلن بیزینس تبلیغات، بیزینس ادورتایزمنت. من اگه بهتون نشون بدم خیلی راحت تر ساکت بخوام توضیح بدم. توی گوگل سرچ میکنم وبسایت به عنوان مثال CNN، من میرم توی وبسایت CNN.com، منتظر میمونم تا تبلیغاتش لود بشه روی صفحه. این بنری که بالای صفحه میبینیم کنارش هم خورده ادورتایزمنت، این بهش میگن تبلیغات دیسپلی. تبلیغاتی هستش که میتونه هم ویدیو باشه هم
پیکچر و هم گیف. ویدیو البته تبلیغات ویدیویی حساب میشه، ویدیو رو من در نظر نمیگیرم، ولی تبلیغات ایمیج و تبلیغات گیف، عکسای متحرک. این تبلیغ حتی ایمیج هم نداره، فقط تکس هست. 8 week online course، هیچ عکسی وجود نداره. ولی این تبلیغاتی، بنرهای تبلیغاتی که روی سایت های مختلف شما میبینید، بهش میگن تبلیغات دیسپلی. من اگه پایین تر برم هم احتمالاً تبلیغاتی ببینم. به اون بله، این سمت راست ادورتایزمنت تبلیغ هاروارد هستش. و زیرش هم فکر میکنم یه تبلیغ دیگه ای باشه که لود نشده. و پایین تر میرم باز هم ادورتایزمنت هست. تمام این ادورتایزمنت هایی که روی سایت CNN من دارم میبینم تبلیغات دیسپلی هست. تبلیغات دیسپلی رو میتونید در روی گوگل ران کنید. و فقط هم گوگل نیست، پلتفرم های مختلف این امکان رو به شما میدن. پلتفرم های مختلف تبلیغاتی هر کدوم با یه سری وبسایت خاص کار میکنن، یه سری به عنوان پارتنر وبسایت، پارتنر سایت معروف هستن که با گوگل کار میکنن. گوگل تبلیغات رو میگیره، روی اون سایت ها نشون میده و اون سایت ها هم از این تبلیغات درآمد کسب میکنن. تبلیغات دیسپلی به طور کلی برای دو هدف استفاده میشه. یا برند اورننس، شما یه محصولی داری، یه شرکت بزرگ محصولی داره، میخواد برندش رو معرفی کنه، آدمای بیشتری برندش رو بسازن بشناسن، یا اینکه محصول جدیدی که معرفی کرده رو جلوی چشم آدما قرار بده. یا نوع دیگه، هدف دیگه که معمولا از این تبلیغات دیسپلی هست، ریتارگتینگ. ریتارگتینگ به این معنی که کسی قبلا اومده روی وبسایت شما و اتفاق خاصی نیفتاده، اصلا روی سابمیت فرم رو سابمیت نکرده، خرید نکرده و فقط یا صفحه هومپیج سایت شما یا صفحات مختلف رو ویزیت کرد و بعد سایتتون رو ترک کرده. شما اطلاعاتش رو دارین احتمالاً، اگه وبسایتتون درست ستاپ شده باشه، گوگل انالیتیکس داشته باشین، گوگل انالیتیکس به گوگل ادز وصل شده باشه، اطلاعات هم کاربر گوگل حفظ میکنه، سیو میکنه و شما میتونید با این تبلیغات دیسپلی مجدداً تبلیغاتتون رو به اون افرادی که روی سایت شما اومدن ولی هیچ اکشنی، هیچ اقدامی انجام ندادن نمایش بدید. به این میگن ریتارگتینگ. کسانی که اومدن روی سایت شما کاری انجام ندادن، سایت رو ترک کردن و شما با ریتارگتینگ مجدداً تبلیغ خودتون رو نشون میدین به اون افراد، تبلیغ سایتتون، بدون اینکه اون افراد نیاز باشه روی سایت شما حتما وارد شن مجددن. ریتارگتینگ به خصوص توی تمام صنایع اینداستری ها میشه استفاده کرد، تمام بیزینس ها، ولی به خصوص روی ای کامرس ها، فروشگاه های اینترنتی خیلی کاربرد داره. شما میرین یه محصولی رو میبینید، شاید براتون اتفاقی افتاده باشه، یه محصولی رو روی یه سایتی چک کردین، روی یه سایت ای کامرس خرید نکردید، بعد از اینکه اون سایت رو ترک کردین، هر سایت دیگه ای که میرین اون محصول تبلیغش داره به شما نمایش داده میشه، فقط هم فقط اون محصول. بابت برند اورننس، معمولا برند های بزرگ، بیزنس های بزرگ یا بیزنس هایی که دنبال رشد هستن، تا در ابتدای کار هستن و میخوان خودشون رو مطرح کنن، معمولا استفاده میکنن. ولی حقیقت اینجاست که میتونم بگم تبلیغات دیسپلی توی گوگل، اگه ریتارگتینگ رو بذاریم کنار، برای برند اورننس خیلی کم طرفدار هست، چون برند هایی که میخوان برند اورننس واقعا انجام بدن معمولا از پلتفرم های دیگه استفاده میکنن، پلتفرم هایی که تخصصی و مربوط به تبلیغات دیسپلی هست. حتی خود گوگل هم پلتفرم دیگه داره که به طور تخصصی روی تبلیغات دیسپلی و حتی ویدیو کار میکنه. بنابراین کسی که بخواد، برندی که بخواد برند اورننس انجام بده، به طور کلی معمولا من دیدم که خیلی نمیان از دیسپلی گوگل استفاده کنن، گوگل ادز، از پلتفرم های بزرگتر تخصصی تر استفاده میکنن که امکانات و آپشن های بیشتری بهشون میده. گزینه های بعدی شاپینگ برای فروشگاه اینترنتی هست. شما اگه یه فروشگاه ای کامرس دارید، محصولاتی رو میفروشید، به عنوان مثال فروشگاه آرایشی، فروشگاه لوازم آرایشی، هلس اند بیوتی، فروشگاه لباس، هر فروشگاه اینترنتی که داشته باشید که
کاربر میتونه خرید کنه محصول دارید. شما ممکنه 100 تا 200 تا 1000 تا 5000 تا محصول داشته باشید، گزینه شاپینگ استفاده میکنید، شاپینگ ادز. بخوام به عنوان مثال نمایش بدم که شاپینگ ادز چطور نمایش داده میشه، روی گوگل من سرچ میکنم let's say buy laptop. این تبلیغاتی که این بالا میبینید شما اسپانسر، تمام اینا شاپینگ ادز هستن. عکس دارن، قیمت دارن، وبسایت دارن، تایتل دارن. و تبلیغاتی که زیرش میبینید این تبلیغات سرچ هستن نه شاپینگ. بنابراین این شاپینگ ادز به این شکل نمایش داده میشه. و توی منوی بالای گوگل هم روی شاپینگ من کلیک کنم، تبلیغات بیشتری از شاپینگ ادز نمایش داده میشه. ویدئو گزینه بعدی هست، کمپین تایپ بعدی. ویدئو تبلیغاتی هست که شما روی یوتیوب انجام میدین. روی یوتیوب که هر وقت میرید ابتدای ویدئو یه تبلیغی نمایش داده میشه، ویدئویی که میخواید ببینید، یا حتی انتهای ویدئو، وسط ویدئو، یا حتی هومپیج یوتیوب شما یه تبلیغی رو میبینید. تمام اونها تبلیغات ویدئویی حساب میشه که از گزینه کمپین تایپ استفاده میکنید. به نظر من با بیزینس های مختلف که من کار کردم، ویدئو ادز خیلی پرطرفدار از دیسپلی ادز هست. از ویدئو ادز خیلی بیشتر استفاده میشه، ولی خب شاید برای تمام بیزینس ها مقدور نباشه، مخصوصا بیزینس های کوچک، چون شما باید ویدئو بسازید. ساخت ویدئو نیاز به امکانات داره، نیاز به یه تیم داره، نیاز به هزینه داره. و گزینه های بعدی خیلی روش مانور نمیدم. به عنوان مثال اپ، اگه شما اپلیکیشنی دارید که میخواین روی مارکت پلیس گوگل پلی استور تبلیغات کنید، از گزینه اپ استفاده میکنید. سمارت هتل و دیمنجن. دیمنجن تبلیغات نوع جدیدی از تقریبا از گوگل، شاید 3 یا 4 ماه یا حتی کمتر باشه که راه اندازی شده. این هم خیلی شبیه به یوتیوب هست، تبلیغات یوتیوب، ولی خب توی چنل های بیشتری نمایش داده میشه تبلیغتون، نه فقط یوتیوب. و حالا برمیگردیم به این گزینه دوم، پرفورمنس مکس. پرفورمنس مکس تقریبا 2 ساله که اضافه شده به گوگل، خیلی سر و صدا کرد توی دنیای تبلیغات بین متخصصان کار تبلیغات. پرفورمنس مکس نوع کمپینی هستش که گوگل اومده تبلیغات تقریبا تمام تبلیغات انواع دیگه تبلیغات رو ترکیب کرده تا همشون در قالب پرفورمنس مکس انجام بشه. به این معنی که شما وقتی کمپین پرفورمنس مکس ران میکنید، تبلیغات سرچ، تبلیغات دیسپلی، تبلیغات شاپینگ، تبلیغات ویدئو، تمامش اونجا انجام میشه. یعنی شما با یک کمپین میتونید تبلیغ خودتون رو توی شبکه‌های مختلف، چنل های مختلف نمایش بدید. من یه ویدئوی آموزشی برای پرفورمنس مکس دارم که میتونید روی لینک بالای این ویدئو کلیک کنید و تماشا کنید اگه علاقه دارید. مزایا و معایب خودش رو داره. مزایاش اینه که خب ساخت کمپین خیلی راحت هستش. شما دیگه توی کمپین سرچ، به عنوان مثال من اینجا سرچ کردم buy laptop، این یه کیورده. شما نیاز دارین که توی تبلیغات سرچ تایپ کال کیورد ریسرچ انجام بدین و به هر حال اون نیاز به تخصص داره، نیاز به تجربه داره، نیاز به وقت زیادی داره. ولی توی پرفورمنس مکس شما دیگه نیاز نیست کیورد بدین. اگه فروشگاهتون به عنوان مثال یه دنتیست هستین، شما یه دندان پزشک هستین و میخواین آفیس خودتون رو پروموت کنین توی گوگل، لازم نیست کیورد بدین به گوگل. خود گوگل با توجه به وبسایت شما تشخیص میده که تبلیغتون رو برای چه کاربرهایی توی صفحه سرچ نمایش داده بده. همچنین اگه ویدئو داشته باشین، ویدئوها رو آپلود میکنین توی پرفورمنس مکس تا اون تبلیغ به یوتیوب نمایش، توی یوتیوب نمایش داده بشه. حتی اگه ویدئو ندارین، خود گوگل این آپشن رو داره که به صورت اتوماتد اتوماتیک برای شما ویدئو میسازه با توجه به عکس ها و تکست هایی که در اختیارش قرار میدین و توی یوتیوب تبلیغتون رو نمایش میده. شما اونجا خیلی کنترل ندارید که تبلیغتون نمایش داده بشه. معایبش هم که اینه که حداقل بین متخصصان تبلیغات
یه عیب بزرگی که خیلی راضی نیستن از پرفورمنس مکس اینه که با علیرغم اینکه خیلی آسون کرده، خیلی ساده کرده، ریپورتینگ رو خیلی سخت کرده، کنترل رو از شما گرفته. شما خیلی کنترل ندارین که چه جوری اون تبلیغ رو منیج کنید. بیشتر همه چیزش به قول خود گوگل AI هست، AI powered. فقط هوش مصنوعی گوگل تشخیص میده چیکار کنه و کنترل شما روی کمپین خیلی کمتر هستش. ویدئویی که ما میخوایم اینجا آموزش بدیم ویدئوی کمپین تایپ سرچ هست، بنابراین من روی سرچ کلیک میکنم. گزینه بعدی سوال میکنه select the result you want to get from this campaign. چه نتایجی از این کمپینتون میخواین بگیرید؟ آیا وبسایت دارین و میخواین که آدما کلیک کنن روی تبلیغ شما و بیان روی وبسایت؟ آیا میخواین که آدما تبلیغ شما رو ببینن و فقط با شما تماس بگیرن بدون اینکه نیاز باشه سایتتون رو بازدید کنن، یا اینکه میخواین اگه اپلیکیشنی دارید میخواید اپلیکیشنتون دانلود بشه؟ من وبسایتی دارم و میخوام کاربران بعد از دیدن تبلیغ من از وبسایت من ویزیت کنن، بازدید کنن، بنابراین این رو انتخاب میکنم. آدرس وبسایتم رو ازم میخواد، من اینجا اوپن دارم، میرم کلیک میکنم، آدرس وبسایتم رو میدم. سوال بعدی choose the goal you would like to focus on. مرور میکنیم با همین گزینه هایی که گوگل در اختیارتون قرار داده. purchase به عنوان مثال، من اگه روی سایتم محصولی میفروشم، کاربران میتونن محصول رو بخرن، من میتونم purchase رو انتخاب کنم، ولی نه، من ای کامرس نیستم، purchase مناسب من نیست. form submission from your ads و گزینه بعدی form submission from your website. form submission به این معنی که کاربر میاد یه فرمی رو پر میکنه بعد از اینکه تبلیغ شما رو دید. هدف شما از این کمپین اینه که کاربران بیان فرم رو پر کنن، همینطور که من روی وبسایتم یه فرمی دارم، تبلیغاتی که بخوام ران کنم هدفم اینه که کاربران بیان با من تماس بگیرن، اطلاعاتشون، ایمیلشون رو در اختیار من قرار بدن و سابمیت کنن تا من بتونم باهاشون کانکت شم. گزینه دوم وقتی میگه فرم سابمیشن فرام یور ادز، شما یه فرمی آماده میکنید، وقتی کاربر تبلیغ شما رو میبینه توی گوگل مستقیما یه فرم داره، اینجا یه سابمیت فرم داره، نیازی نیست وارد وبسایت بشه، همون گزینه سابمیت فرم رو انتخاب میکنه و اطلاعات فرم رو مستقیما از روی همون نتایج جستجوی گوگل اطلاعاتش رو وارد فرم میکنه. گزینه سوم فرم سابمیشن فرام یور وبسایت هست، همون چیزی که روی سایتم نشون دادم، فرمی من روی سایتم دارم و میخوام که کاربرا بیان روی سایت و فرم رو پر کنن. گزینه چهارم ساین اپ، به عنوان مثال شما میخواین که آدما بیان عضو سایتتون بشن، میتونه برای خیلی بیزینس ها مناسب باشه این گزینه، ولی من گزینه ساین اپ ندارم روی وبسایتم، دنبال چنین آپشنی نیستم. و گزینه پنجم پیج ویو، پیج ویو به معنای اینکه هدفتون اینه که فقط کاربر کلیک کنه بیاد سایت شما رو ببینه، وارد سایت بشه، خیلی دنبال این نیستین که یه اقدام خاصی انجام بده یا اینکه یه صفحه خاصی از سایتتون رو ببینه. چیزی که من میخوام فرم سابمیشن فرام یور وبسایت، این رو انتخاب میکنم و یک گزینه نوتی به من داده گوگل، you'll get setup instruction in your email when you submit campaigns for your review. setup instruction که منظورش چی هست؟ منظورش conversion tracking هست. conversion tracking چی هست؟ وقتی تبلیغی روی گوگل نمایش داده میشه، گوگل یه سری اطلاعات رو میتونه رکورد کنه. به عنوان مثال کسی کلیک کرد روی این تبلیغ یا نه، چند بار این تبلیغ نمایش داده شد، روی کدوم یکی از این در لینک های تبلیغ شما کلیک کرد. ولی بعد از اینکه من کلیک کنم روی هر کدوم از این لینک ها وارد وبسایت بشم، گوگل هیچ کنترلی نداره که بدون من کاربر روی بعد از اینکه روی تبلیغ کلیک کردم وارد سایت شدم چیکار کردم، آیا رفتم وارد یه پیج دوم شدم یا اینکه اطلاعاتم رو وارد کردم
الان اگه من تبلیغی روی گوگل برم، کاربر وارد کلیک کنه روی تبلیغ، بیاد اطلاعات تماسش رو وارد کنه اینجا، سابمیت کنه، علیرغم اینکه من شاید به هدفم رسیده باشم، لید جنریشن، یه فرم سابمیشن گرفتم، ولی گوگل متوجه نمیشه که اون کاربری که کلیک کرده روی تبلیغ اومده فرم رو پر کرده. برای اینکه گوگل متوجه شه، یه پروسسی وجود داره توی گوگل، بهش میگن کانورژن تریکینگ. کانورژن هر اقدامی که شما تعیین کنید که میخواید که روی سایتتون انجام بشه بعد از اینکه کاربر وارد سایت شد. ممکنه یک وبسایتی کانورژن براش این باشه که کاربر بیاد روی سایت، روی فور اگزامپل روی این آدرس ایمیل کلیک کنه، اون میشه یه کانورژن و یه ایمیل بفرسته. ممکنه یه نفر روی سایتش هدفش این باشه که بیاد کاربر روی سایت فرمی رو پر کنه، بعد از اینکه اون فرم پر شد یه کانورژن برای من حساب میشه. اگه شما ای کامرس باشید، به عنوان مثال سایت بست بای، من روی سایت بست بای برم، روی اون دینکی که اسپانسر نیست کلیک کنم که هزینه ای هم براشون نیفته. من روی سایت بست بای میرم، let's say laptop، من کاربر وقتی روی این سایت میام، اگه خرید کنم این رو، این یک کانورژن حساب میشه برای اون وبسایت. بنابراین کانورژن توی هر سایتی، هر بیزینسی مختلف است، بستگی به هدف اون بیزینس داره، هدف اون وبسایت. کانورژنی که سایت بست بای براش مهم هست فرق داره کانورژنی که من توی سایتم برام مهم هستش، چون که بیزینس متفاوت هست، وبسایت متفاوت هست، هدف کمپین متفاوت هست. بنابراین شما یه پروسسی رو باید توی گوگل ادز انجام بدین به اسم کانورژن تریکینگ. خیلی کار پیچیده ای نیستش. کانورژن تریکینگ این امکان رو میده که بعد از اینکه من ستاپ کردم، بعد از اینکه کاربر وارد از طریق تبلیغات وارد سایت من شد، اطلاعات خودش رو وارد کرد، سابمیت رو که زد، کانورژن که رخ داد، گوگل ادز اون رو به عنوان یه کانورژن حساب کنه، اطلاعاتش روی کمپین من نمایش داده بشه. چرا مهم است این؟ به دلایل مختلف. به طور خلاصه بخوام بگم، الان که هدف من اینه که فرم سابمیشن بگیرم، کانورژن بگیرم، گوگل ادز برای اینکه به هدف من برسه، تبلیغات من از تبلیغاتم نتیجه بگیرم، نیاز داره که بتونه اون اطلاعات کانورژن رو دریافت کنه. من اگه کانورژن تریکینگ رو نصب نکرده باشم، ستاپ نکرده باشم روی اکانتم، هر چقدرم کلیک بگیرم، هر چقدرم آدما بیان اطلاعاتشون رو روی سایت من وارد کنن، کانورژن بگیرم، گوگل ادز اون تبلیغات رو ناموفق در تشخیص میده، چون هر کی کلیک میکنه گوگل ادز نمیتونه تشخیص بده که اون فرد تبدیل به یه کانورژن شد برای شما. و چرا این مهم است؟ مهمیش از این لحاظه که وقتی اطلاعات صحیح به گوگل داده بشه، اطلاعات اکیوریت، درست، کانورژن ها درست باشه، گوگل از خوب سیستم AI هست، سیستم اتوماتد، سیستم ماشین لرنینگ گوگل تشخیص میده که اوکی به چه افرادی تبلیغات شما رو نمایش داده بشه، نمایش بده که شانس بیشتری برای کانورژن وجود داشته باشه. در اون صورت اگه گوگل به افراد مناسب تبلیغ شما رو نمایش بده، هزینه کانورژن شما میاد پایین. نتیجه نهایی اینه که هزینه کمتری خرج میکنید توی تبلیغات، ولی نتایج بیشتری میگیرید، کانورژن بهتری میگیرید. و حقیقت اینجاست که گوگل تمام اطلاعات آدم ها رو داره، بیشتر آدم های دنیا، از طریق اکانت جیمیلتون، اطلاعات گوگل مپ، وبسایت هایی که بازدید میکنید، خیلی خوب میتونه تشخیص بده. اگه به عنوان مثال من یه کاربری وارد وبسایت من شد، کانورژن رخ داد، به چه کاربرهای دیگه شبیه به اون کاربر هستن که سعی کنه تبلیغ رو به اون کاربرها نمایش بده. من چون این اکانت جدید هست با هم دیگه ساختیم، کانورژن تریکینگ رو ستاپ نکردم و تو این ویدیو قصد ندارم انجام بدم، چون که کانورژن تریکینگ یک پارچه نیست برای هر وبسایت. اون کانورژن تریکینگی که من روی سایتم انجام میدم تفاوت داره به عنوان مثال با کانورژن تریکینگ سایت بست بای،
هر وبسایتی با توجه به دیزاین وبسایت کانورژن تراکینگ متفاوته. بنابراین من حتی اگه الان نمایشم بدم که چطور کانورژن تراکینگ انجام بدم برای سایت هم، ممکنه برای شمای مخاطب مفید باشه یا نباشه. هیچ قطعیتی وجود نداره، واقعا بستگی به سایت شما داره. و کانورژن فقط هم فرم نیست، حتی اطلاعات تماس هم هستش. من شماره تماس ندارم روی سایتم، ولی اگه شماره تماس داشته باشم کسی روی تبلیغ کلیک کنه بیاد از طریق سایت من با من تماس بگیره، اون تماس تلفنی میشه به عنوان یک کانورژن ثبت بشه و توی کانورژن تراکینگ اون رو ریکورد کنید. من ویدیوهای دارم روی کانال یوتیوبم قبلا که برای آموزش فرآیند کانورژن تراکینگ هست، اگه علاقه دارید میتونید تماشا کنید. سراغ ادامه ساخت کمپین میریم. گول ما اینه که فرم سابمیشن فرام یور وبسایت، کاربرا تبلیغ من رو ببینن، وارد وبسایت بشن و فرم رو سابمیت کنن. استپ بعدی کمپین نیم، یه اسم کمپین از من میخواد. روی کمپین نیم هاتون معمولا سعی کنید که یه پروسسی داشته باشین، یه نیمینگ کانورژنی داشته باشین که وقتی تعداد کمپین ها زیاد میشه بتونید اونها رو از هم تشخیص بدید، تمایز قائل بشید بینشون. بنابراین سعی کنید اسمای مشخص روی کمپین ها بذارید. این رو من میذارم به عنوان مثال tutorial January 2024. گزینه بعدی turn on enhanced conversion for your accounts by default select هستش. Enhanced conversion به عنوان مثال شما اطلاعات کاربران رو خودتون شخصا روی گوگل آپلود میکنید. آدمایی که روی تبلیغات شما کلیک میکنن میان روی سایتتون اطلاعاتشون رو میدن، شما یه فایل CSV آپلود میکنید روی گوگل اد، اطلاعات اون افراد رو میدید و اطلاعات کانورژن رو به اون شکل به گوگل در اختیار گوگل اد قرار میدید. Enhanced Conversion اخیراً خیلی داره پرطرفدار میشه با توجه به اینکه کانورژن تراکینگ داره مهمتر و مهمتر میشه، مسائل پرایوسی هستش. بنابراین اطلاعات اینا فرست پارتی دیتا حساب میشه، اطلاعات مستقیم از طرف بیزنس، اطلاعاتی نیستش که از ترد پارتی دریافت شده باشه. بنابراین فرست پارتی دیتا خیلی خیلی مهمه، داره مهم میشه. من واقعا اطلاعات زیادی ندارم از کار مشتریایی که در اختیار قرار بدم. فکر میکنم یه لیمیتی هم وجود داشته باشه، حداقل 1000 تا کاربر باید باشه که بتونید شما آپلود کنید. بنابراین من ترن آف میکنم، نیازی ندارم بهش. الان کنتینی رو میزنم. بیدینگ یه بحث بسیار مهمی توی گوگل ادز هست، آپشن های مختلف داره. بیدینگ چی هست؟ من برمیگردم به صفحه سرچ ریزالت گوگل، همین بحث لپتاپ سرچ کردم بای لپتاپ. اگه شما قصد خرید لپتاپ دارید، خیلی گزینه خاصی مورد نظرتون نیست، روی کدوم یکی از این تبلیغات کلیک میکنید؟ به احتمال بسیار زیاد تبلیغی که اول میبینید، یا توی اسپانسرد ادز. من برمیگردم عقب، CNN نه، همین دیجیتال ایجنسی، این مثال بهتری میتونه باشه. من 3 تا تبلیغ دارم میبینم الان. تبلیغ اولم IIAS.ca، تبلیغ دوم Intelligence Bank، تبلیغ سوم GoodDigital.ca. تمام اینایی که لیبل اسپانسرد خورده اینا اسپانسر هستن. من کاربر که روی گوگل سرچ میکنم، احتمال اینکه روی تبلیغ اول کلیک کنم خیلی خیلی بیشتره. شانس این که تبلیغ سوم با اینکه بالای صفحه هست کلیک بخوره خیلی کمتر از تبلیغ اول هست. و تنها ایجنسی هایی که تبلیغ دارن میکنن فقط این 3 تا نیستن، شاید ده ها صد ها ایجنسی باشن که دارن این تبلیغ رو انجام میدن، ولی گوگل فقط 3 تا رو به من نشون داده. اینکه گوگل چطور نشون بده، چطور تشخیص میده اینا رو نشون بده، بستگی به
موارد مختلف داره، ولی یکی از موارد مهمش بیدینگ هست. بیدینگ به این معنی که چقدر حاضرین شما پول بدین، چقدر بید پرداخت میکنید. هرچی بالاتر، خیلی ساده، شانس این که شما اولا که تبلیغتون نمایش داده بشه و دوم این که بالای صفحه نمایش داده بشه خیلی مهمه. واقعا تفاوت خیلی زیاده. من با توجه به تجربه‌ای که دارم، تبلیغ اول، این تبلیغ اول پوزیشن 1 خیلی تفاوت داره با پوزیشن 2. و یکی از فاکتورها، معیارهایی که گوگل تشخیص میده که تعیین میکنه که کدوم اد رو در لحظه به کاربر نمایش بده، همین بیدینگ هست. اینکه شما چقدر حاضرین پول بدین، خیلی البته تعریف درستی نیست چقدر حاضرین پول بدین، ولی سیستم بیدینگ شما چقدر هست، چطور تعیین شده. What do you want to focus on؟ چند تا گزینه هست، من خلاصه توضیح میدم. Conversion در موردش صحبت کردیم. Conversions are action on your website, app or store that you define. کانورژن هر اقدامی که شما میخواید روی سایت ثبت کنید به عنوان کانورژن پرایمری برای خودتون در نظر بگیرید. برمیگردم روی سایت خودم. کانورژن برای من این فرم هست، این فرم که افراد بیان سابمیت کنن، اطلاعاتشون رو به من بدن، یا حتی این ایمیل، روی ایمیل کلیک کنن و برای من ایمیل بفرستن، اون هم یه کانورژن میتونه باشه برای من. بنابراین من دنبال کانورژن هستم. کانورژن ولیو چیه؟ کانورژن ولیو میتونم بگم ریونیو، درآمد. روی سایت بست بای که بریم، من بست بای رو مجددا کلیک کنم، انتخاب کنم. روی همین هدفون من برم، کاتگوری هدفون. هر کدوم از این محصولات یک قیمتی داره، یک پرایسی داره. این پرایس کانورژن ولیو هستش، پرایسی که کاربر میاد روی سایت شما پرداخت میکنه. شما دنبال افزایش رونیو هستید. بست بای اگه بخواد تبلیغات بره، تبلیغات شاپینگ ادز میره و هر دو تا گزینه رو آپشن داره. این میتونه دنبال افزایش کانورژن باشه و افزایش رونیو. به طور کلی بیشتر وبسایت هایی که ای کامرس هستن و وبسایت هایی که کار فروش روی سایتشون انجام میدن و درآمد دارن، دنبال افزایش درآمد هستن. کانورژن ولیو دنبال افزایش رونیو هستن. در اونجا میتونید شما کانورژن ولیو رو انتخاب کنید. حالا سوالی که هست، آیا برای من که قصد دارم یک کمپین لید جنریشن انجام بدم، کانورژن ولیو به کار میاد یا نه؟ جواب این هستش که بستگی داره. من اگه یه سیستم CRM داشته باشم که ندارم، ولی خب خیلی از بیزینس ها مطمئنن، حتی اسمال بیزینس ها سیستم CRM دارن. بعد اینکه کاربری که میاد روی سایتشون اطلاعات وارد میکنه و بعد اینکه قراردادی بسته میشه، یه فروشی انجام میشه، یه پولی رد و بدل میشه، اون اطلاعات رونیو وارد سیستم CRM میشه. من اگه سیستم CRM داشته باشم، میتونم CRM خودم رو به گوگل ادز کانکت کنم، مرتبط کنم و به گوگل ادز بگم این کانورژنی که روی سایت من اومد، فرست آیا من ازش پولی کسب کردم، آیا به نتیجه رسیدم، به تفاهم رسیدم که بتونم درآمد کسب کنم، سکند اگه یس چقدر درآمد کسب کردم، و اون اطلاعات درآمد رو برگردونم به گوگل. خیلی از بیزینس ها این کارو میکنن. شاید وبسایت من وبسایت مناسبی نباشه برای توضیح، برای مثال زدن، ولی امیدوارم که کانسپت رو گرفته باشید. من اگه بتونم اطلاعات کانورژن ولیوم رو از کاربرانم رو برگردونم به گوگل، به گوگل بدم که این کسی که کانورژن انجام داد، فرم سابمیت کرد روی سایت من، اپوینت به عنوان مثال دنتیست آفیس، اگه شما آفیس دندون پزشکی هستید، کاربر که نمیاد روی سایت شما خرید انجام بده، پولی پرداخت کنه، میاد بوک ان اپوینتمنت میکنه، یه اپوینتمنتی ست میکنه با شما، بعد از اینکه اومد روی توی آفیس شما، شما کار دنتالش رو انجام دادین، اون مشتری، اون کاستمر پرداخت میکنه، پول پرداخت میکنه.
اونجوری شما میتونید اطلاعات رونیو رو به گوگل ادز برسونید و بیدینگ خودتون رو بر اساس کانورژن ولیو ست کنید. به گوگل بگید که من از تبلیغاتم انقدر رونیو میخوام، انقدر رونیو ریترن آن اد اسپند، و بابت انقدر که دارم هزینه میکنم به عنوان مثال 3 برابرش من میخوام درآمد کسب کنم. بنابراین اینطور نیستش که شما محدود باشین به کانورژن یا کانورژن ولیو. Other optimization option click اگه انتخاب کنم maximize click هدف اینه که من تبلیغاتی میخوام انجام میدم روی گوگل، هدفم اینه که آدما کلیک کنن بیان وارد وبسایت من بشن. گوگل تبلیغ شما رو فقط با این هدف که ویزیتور جذب کنید نمایش میده، نه کسب کانورژن یا کانورژن ولیو. و گزینه آخر impression share که بهش میگن target impression share، برای این هستش که من برگردم صفحه گوگل. target impression share، impression share منظورش این هستش که هدف من اینه که تبلیغاتم نمایش داده بشه، فارغ از اینکه کسی کلیک کنه یا نکنه، هدف من اینه که تبلیغات من فقط نمایش داده بشه. و میتونید تنظیم کنید، به گوگل بگید که هر جایی تو صفحه result page، بالای صفحه، لینک اول، لینک دوم، پایین صفحه، میان صفحه، خیلی برام مهم نیست کجا. میبینید الان پایین صفحه، پایین صفحه که دیگه نداریم خیلی چون اسکرول ادامه پیدا میکنه، ولی وسط صفحه تبلیغ نمایش داده میشه. من پایین تر میرم باز هم تبلیغ نمایش داده میشه. هر جایی از صفحه گوگل میخوام تبلیغم نمایش داده بشه خیلی برام مهم نیست. یا اینکه فقط top of result page، top of result page فقط این گزینه های 3 گزینه بالا هستن که بالای نتایج ارگانیک نمایش داده میشه، اینجا رو بهش میگن top of result page. و absolute top of result page، absolute top of result page فقط و فقط لینک 1. به گوگل میگین بیدینگ شما رو طوری تنظیم کنه که لینک شما فقط و فقط هدفتون اینه فقط و فقط این اول نمایش داده بشه. اینکه حالا کدومش چه زمانهایی باید از impression share استفاده کرد، خب اینا همش بستگی به هدف و تجربه داره که باید با یه متخصص واقعا مشورت کنین. آیا شما impression share براتون مهمه، اینکه تبلیغتون نمایش داده بشه، کلیک مهمه، conversion value یا conversion. یه گزینه دیگه ای هم هست به اسم manual CPC که اصلا اینجا نمایش داده نمیشه. من در فکر میکنم که بعد از اینکه این کمپین رو بسازم توی setting کمپین بتونم اون رو پیدا کنم. بنابراین امیدوارم یادم بمونه که بعد از ساخت کمپین برم manual CPC رو هم توضیح بدم. اوکی، من قصد دارم برای سایت خودم تبلیغات کنم، conversion رو انتخاب کنم. حالا یه گزینه هست به اسم set target cost per action optional، مجبور نیستین ولی میتونید. target cost per action or CPA، target CPA cost per action به معنی CPA. من اول تعریف خود گوگل رو بخونم. target CPA sets bids to help as many conversion below the target cost per action. What does that mean؟ من به عنوان مثال میدونم اگه یه کاربری بیاد روی سایت من فرم پر کنه، به عنوان مثال به طور اوریج من از اون کاربرانم let's say $600 درآمد کسب میکنم از هر کاربر به طور اوریج. ممکنه بعضی ها کمتر درآمد کسب کنن، بعضی ها بیشتر. بنابراین اون کاربر برای من $600 ارزش داره. وقتی اینجا target CPA من اگه نفس انتخاب نکنم، cost per action، cost per conversion من بشه $700 به عنوان مثال. من بابت یه conversion $700 پول خرج کردم، کمپینم $700 پول خرج کرده و یه conversion به دست آوردم. از یه طرف خوشحالم conversion به دست آوردم، از طرف دیگه ناراحتم چون میدونم حداقل درآمدی که حداکثر درآمدی که من میتونم از اون کاربر داشته باشم $600 به طور اوریج. بنابراین این که من $700 خرج کنم و $600 درآمد کسب کنم جذابیتی نداره برام، خیلی جذابیت نداره که خب مناسب نیست، خیلی بصرفه نیست، خیلی
چیزی نیستش که برام مفید باشه. بنابراین من یه تارگت کاست پر اکشن ست میکنم به عنوان مثال $200 $200 به گوگل میگم با توجه به تجربه خودم که میدونم من قرارش $600 $600 به طور اوریج درآمد داشته باشم از هر از کانورژن هام، حد اکثر هزینه‌ای که میخوام بابت هر کانورژن پرداخت کنم تا $200 هست و گوگل سعی میکنه کانورژن های من $200 بالاتر نره. این $200 به این معنی نیست که حتما کانورژن من $200 خواهد شد بعد از هر $200 یک کانورژن میگیرم، نه، ممکنه کمتر بشه یا بیشتر. این یک سیگنال هست، یک سیگنال به الگوریتم های ماشین لرنینگ گوگل که سعی کنه کانورژن های من در این $200 تموم خلاصه بشه، لیمیت بشه. و گوگل چطور تشخیص میده؟ با دیتای بیشتر. هرچی من بیشتر کانورژن بگیرم، گوگل بهتر تشخیص میده که چطور بید منو ست کنه تا به اون هدف من، تارگت سی پی ای $200 من برسه. این دوتا بید اول، کانورژن و کانورژن ولیو، خود گوگل اونا رو به عنوان اتوماتد بیدینگ اور اسمارت بیدینگ ست میکنه. شما با بیدینگ شما نمیاد تعیین کنین که چقدر حاضرین پول بدین، چقدر میخواین پول بدین. شما فقط سیگنال میدین، میگین که من کانورژن میخوام که تارگت سی پی ای هم $200 باشه و گوگل موقع آکشن، موقعی که کاربر سرچ میکنه یه سرچ ترمی رو، یه کلمه ای رو، یه عبارتی رو، تمام بیزینس هایی که روی اون کیورد دارن تبلیغ میدن، گوگل خودش بید شما رو ست میکنه با توجه به سیگنالی که شما دادین و اونجا تعیین میشه. گوگل تعیین میکنه که آیا تبلیغ شما اصلا نمایش داده بشه برای اون سرچ یا نه، اگه نمایش داده بشه کجای صفحه نمایش داده بشه. من نکست رو میزنم. بنابراین بیدینگ کانورژن، من دنبال کانورژن هستم، میخوام که کاست پر اکشن من به طور اوریج $200 باشه. حالا وارد کمپین ستینگ میشیم. ستینگ کمپین رو تعیین کنیم. نتورک، سرچ نتورک اند دیسپلی نتورک. سرچ نتورک و دیسپلی نتورک صفحاتی هستن، نتایج جستجوی هستن غیر از نتایج جستجوی صفحه اصلی گوگل. یه وبسایت هایی هستش که ممکنه تبلیغ متنی شما رو نمایش بده با اینکه دارین توی گوگل تبلیغات میکنین، گوگل ادز. اگه سرچ نتورک رو انتخاب کنین، include Google Search Partners، گوگل ممکن تبلیغ متنی شما یه مبلغ کمیش و یا حتی نیمی از مبلغتون، بستگی واقعا داره، رو توی اون سرچ نتورک نمایش بده. و دیسپلی نتورک هم همون صفحات دیسپلی هستن که با هم دیگه ابتدای ویدیو صحبت کردیم. ممکنه تبلیغ شما رو توی شبکه‌های دیسپلی به صورت یه حالت عکس مانند نمایش بده. به عنوان best practice، دیسپلی نتورک رو همیشه ترن آف کنید. گوگل هر دوتا اینا رو ترن آن میکنه بای دیفالت، که خب هدفش هم اینه که شما بیشتر پول خرج کنید که گوگل بتونه بیشتر پول در بیاره، پول بیشتری از شما کسب کنه. هرچی شما بیشتر پول خرج کنید، تبلیغ کنید، برای گوگل بهتره. بنابراین تنظیمات دیفالت گوگل خیلی وقتا بر این اساس تنظیم شده که شما بیشتر پول خرج کنید و به خاطر همینه که این دو تا گزینه هم شاید به خاطر همون باشه که ترن آن هستن بای دیفالت. دیسپلی نتورک رو میتونم بگم 99% اوقات ترن آف کنید. سرچ نتورک بستگی داره. من توی خیلی از بیزینس ها دیدم نتیجه میده، توی خیلی از بیزینس ها دیدم نتیجه نمیده. ارزش تست داره. میتونید حالا با توجه به بودجهتون برای یه مدت تست کنید، ترن آن بذارید باشه و نتایج رو بررسی کنید که سرچ نتورک آیا برای شما ارزش داره یا نه. من ترن آف میکنم رایت ناو. گزینه بعدی لوکیشن. لوکیشن شما تعیین میکنید که تبلیغتون در چه جاهایی نمایش داده بشه و حتی در چه جاهایی نمایش داده نشه. گزینه اول All Countries and Territories، گزینه که من تا حالا هرگز ندیدم کسی استفاده کنه. شما All countries and territories یعنی تبلیغ شما همه جای دنیا نمایش داده میشه. گزینه دوم کشوری که من توش ساکن هستم، کانادا. من اگه بخوام تبلیغم رو تو کل کانادا نمایش بدم. یا گزینه سوم انتر لوکیشن
enter another location. Add location این بالک رو که بزنم میتونم به عنوان مثال اگه من یه لوکال بیزنس هستم زیپ کد یا پستال کد های خودم رو میتونم اینجا آپلود کنم و بگم که تبلیغ من توی اون زیپ کد ها نمایش داده بشه. یه نیبرهود خاصی فقط فرض کنید شما ساکن لس آنجلس هستین ولی خب کل لس آنجلس رو پوشش نمیدی، خب جای بزرگی اونجا، یه نیبرهودی از لس آنجلس رو فقط سرویس شما پوشش میده. میتونید زیپ کد ها، پستال کد های خودتون یا اون سیتی های خودتون رو اینجا وارد کنید. Location can be city, postal code, country and میتونید اینجا هم اسم کشور رو بذارید و فقط پستال کد هایی که میزنید وارد میشین. اگه دو تا پستال کد شبیه هم باشه، به عنوان مثال یکی در آمریکا یکی در ایتالیا، اگه آمریکا رو انتخاب کرده باشید فقط پستال کد های یونایتد استیتس رو تارگت قرار میده. توی قسمت لنگویج شما میتونید به گوگل بدین که بگین که میخواهید که لنگویج کاربران شما چی باشه. آیا به عنوان مثال اگه ساکن کانادا هستید، کانادا کشور دو زبانه هست، انگلیش و فرنچ، میخواهید که تبلیغتون به کاربران فرنچ نمایش شده بشه یا انگلیش. اینکه چطور لنگویج رو تشخیص میده گوگل، خیلی شفاف بگم خیلی دیتیل خاص زیادی وجود نداره و من خیلی هر روز میبینم که اهمیت این لنگویج تارگتینگ کمتر و کمتر میشه. و اگه خیلی بیزینس کیس خاصی ندارید که یه لنگویج خاصی رو لزوماً تارگت کنید، آل لنگویج رو انتخاب کنید. گوگل انقدر الان توسعه پیدا کرده گوگل اد که حتی من اگه انگلیش باشم، تبلیغات من کلمات کلیدی من انگلیسی باشه، کسی بیاد، من اینو زیاد دیدم، کسی بیاد به چینی اون کلمه رو سرچ کنه، اگه گوگل تشخیص بده که اون کاربر میتونه مخاطب هدف من باشه بستگی به لوکیشن من، ممکنه تبلیغ انگلیسی من رو به اون کسی که چینی سرچ کرده هم نمایش بده. Audience segment شاید خیلی برای کمپین سرچ مناسب نباشه، بنابراین خیلی روش فوکس نمی کنیم. یه سری آدینس داره گوگل، به عنوان مثال شما تبلیغات ویدئویی میخواین سرچ انجام بدین، تبلیغات یوتیوب، شاید یه رستوران هستین میخواین تبلیغات رستورانتون به عنوان به آدمای نمایش شده بشه که بیشتر مناسب شما هستن، میرین توی آدینس سگمنت، یه سری سگمنت هایی که مناسب شما هستن رو انتخاب میکنین که حد میزنید که مناسب بیزنس شما باشن. میرین توی فود اند داینینگ، cooking enthusiast, coffee shop, regulars, fast food cravers، این audience ها رو انتخاب میکنید و به گوگل میگید که آیا اون audience شما رو، آیا تبلیغ شما رو فقط به اون audience نمایش بده. خیلی روش فوکس نمیکنیم چون روی تبلیغات، توی تبلیغات سرچ حداقل برای شروع خیلی کاربرد نداره این. و شما دو تا گزینه دارین، تارگت و ابزرویشن. تارگت به این معنی که فقط و فقط به اون آدینس ها نمایش داده میشه، ابزرویشن این که به همه نمایش داده میشه ولی خب به شما میگه که کدوم آدینس بهتر عمل کرد، ریپورت میده بابت آدینس هایی که سلک کردین. برود مچ کیورد بحث کیورد هست، من وارد خیلی جزئیات کیورد هم نمیشم چون خودش یه داستان کاملا طولانیه. گوگل کلا سه نوع کیورد مچ تایپ داره، exact, phrase and broad. و broad مچ تایپ چیزی که خود گوگل داره پروموت میکنه و افراد بیشتر متخصصان تبلیغات هم دارن به سمت استفاده از broad مچ میرن، اینه که وقتی شما یه کیورد ساده ای رو انتخاب میکنید، اون کیورد بیشتر حالت سیگنال داره برای گوگل، اینطور نیست که لزوماً اون کاربری که کیورد شما رو سرچ کنه تبلیغتون نمایش داده بشه، نه، ممکنه یه کیوردی سرچ کنه، یه سرچ ترمی وارد کنه گوگل که خیلی شبیه به کیورد شما نباشه ولی چون مچ تایپ رو برود انتخاب کردین، گوگل تبلیغ شما رو به اون فرد هم نمایش داده میشه، نمایش میده.
من میذارم آف باشه، کیبورد مش تایپ رو استفاده میکنم. مور سیتینگ خیلی گزینه‌ای نیست که بخوایم روش فوکس کنیم الان. اد روتیشن به این معنی است که شما برای هر کیوردتون، هر اد گروپتون دو تا اد دارین، دو تا تبلیغ دارین، به گوگل میگین که کدوم تبلیغ رو نمایش بده. برای هر کیورد که گوگل نمیاد دو تا تبلیغ از شما رو نمایش بده اگه دو تا تبلیغ دارین. گزینه اول این که به گوگل میگین که اون تبلیغی که بهتر داره، پرفورمنس بهتری داره رو نمایش بده، آپتیمایز کنید. پرفورمنس بهتر معمولا از برای اد سی تی آر حساب میشه، کلیک تو ریت. یا اینکه نه، آپتیمایز نکن، من دو تا تبلیغ دارم، میخوام که اون دو تا تبلیغ مدام نمایش داده بشن، یه بار تبلیغ یک نمایش داده بشه، یه بار تبلیغ دو. مور سیتینگ استارت دیت اند اند دیت. من میتونم کمپین رو امروز بسازم ولی استارت دیت رو بذارم نیکست ویک، یه هفته دیگه. و اند دیت اگه یه کمپین پروموشنال هست، به عنوان کمپین سیزنال هست و شما میدونید که اون کمپین رو فقط در یک ماه آینده میخواین ران کنید، یه اند دیت میتونید بذارید، اگه نه که بدون اند دیت ران کنید. مور سیتینگ اد اسکیجول، شما میتونید به گوگل بگین که تبلیغتون رو فقط در ساعات خاصی و روزهای خاصی نمایش بده. برای شروع شما معمول به طور کلی فکر می‌کنم دلیل خاصی داشته باشین که بخواید محدود کنین تبلیغتون رو. حالا بعد از اینکه یه مدت نتایج رو گرفتید میتونید بررسی کنین که بخواید اد اسکیجول رو لیمیت کنید به روزها و ساعت‌های خاصی یا نه. More settings campaign URL option بیشتر برای تراکینگ هست چیزی، و اگه شما گوگل آنالیتیکس استفاده میکنید نیازی هم نیستش معمولا از این استفاده کنید. و گزینه آخر brand restriction، میتونید اگه برندتون وجود داشته باشه میتونید، اولا که brand restriction فقط با broad match keyboard استفاده میشه، شما باید کیبورد های broad استفاده کنید. second به عنوان مثال میگین که برند من حمید پاشا هستش. برند من طبیعتا اینجا وجود نداره که میتونم درخواست بدم اضافه بشه، ولی شما نمیخواین کسانی که برند شما رو سرچ کردن تبلیغتون نمایش داده بشه. چرا؟ چون کسی که شما رو سرچ کنه احتمال زیادی داره که نتایج، اگه وبسایتتون SEOتون قوی باشه، بدون تبلیغ به صورت ارگانیک لینک شما همون بالا نمایش داده میشه اگه کامپتیشن قوی نداشته باشید، و میدونید که اون کاربری که شما رو سرچ کرده کلیک میکنه روی سایتتون، وارد سایت میشه، شما نمیخواید که تبلیغ نمایش داده بشه و پول خرج کنید بابت اون آدم. البته یوز کیس های دیگه ای هم داره که بعضی وقتا من بخوام یا نخوام از این برند ریستریکشن استفاده کنم. الان کاری باهاش نداریم، میریم نکست. Next ad group هستش، ad group و keyword. من یک ویدئوی آموزشی دیگه دارم که تفاوت ad group و campaign رو توضیح میدم، روی لینک بالا میتونید کلیک کنید تماشا کنید به صورت جزئیات. ad group جایی هستش که من keyword هامو قرار میدم، خود گوگل اومده واسه من روی این ad group من با توجه به وبسایتی که دادم یه سری keyword پیشنهادی قرار داده، من اونا رو میتونم ریویو کنم. خود بحث کیورد ریسرچ نیاز به زمان داره، نیاز به تحقیقات داره، من حالا هم اینا رو قبول میکنم، بعضیش واقعا میک سنس نمیکنه. مای گوگل ادز اکاونت، مای بیزنس ادز، بعضی رو پاک میکنم، گوگل لید، گوگل سرچ اد، گوگل اد نیو کمپین، گوگل مای بیزنس ادز، گوگل بیزنس ادز، اینا خیلی کیورد هایی نیستن که مناسب من باشن. بنابراین توی کیورد شما اد گروپ های مختلف میتونید بذارید. حالا چطور اد گروپ ها رو متفاوت کنید؟ لازم نیست فقط یکی باشه. Let's say شما برگردیم به همون مثال ای کامرس، شما تیشرت میبینید، شما لباس میفروشید. لباس هایی که میفروشید شامل تیشرت هست، شلوار هست، کفش هست. شما کیورد های تیشرت و شلوار رو یه جا قرار نمیدید توی یه اد گروپ، چون اون ادی که می نویسید، اد کاپی که می نویسید، لازمه که، خیلی مهمه که مرتبط باشه به کیورداتون. اگه کیورد تیشرت و کیورد شوز رو یه جا قرار بدین توی یه اد گروپ،
چطور میخواین اد کپی بنویسید که هر دوتا رو پوشش بده؟ آدما وقتی تو گوگل سرچ میکنن یا دنبال خرید تیشرت هستن یا دنبال خرید کفش، نمیان همزمان دوتا رو سرچ کنن. بنابراین میان کیورد های مربوط به تیشرت رو توی یه اد گروپ قرار میدید، کیورد های مربوط به شلوار رو توی یه اد گروپ دیگه، کیورد های مربوط به کفش رو توی یه اد گروپ دیگه. این اد گروپ به شما دست اجازه میده که کیورد های خودتون رو دسته‌بندی کنید، کیورد های مرتبط رو با هم دیگه توی هر اد گروپ قرار بدید. طبیعتا یه سری بیس پرکتیس ها وجود داره که چطور دسته‌بندی کنین کیورد هاتون رو. تمام کیورد های من الان برود هستش. برود یعنی این که در مورد مچ تایپ یکم صحبت کنیم. مچ تایپ کیورد یه سری ساین هایی هستش، من اسم انگلیسیش هم نمیدونم، اسم فارسیش هم حتی نمیدونم، یه سری علائمی هستش روی کیبورد که شما میتونید سیگنال بدین گوگل که این کیبورد شما اگزکت هست یا فریز یا برود. اگزکت برای اینکه من کیبوردم اگزکت باشه از این علائم استفاده میکنم. دوتا علائم برکت اول آخر رو میذارم. اگزکت به این معنیه که من وقتی سرچ میکنم پید ادز، کلمه کلیدی که من پید ادز قرار دادم تا حد امکان شبیه باشه به اون چیزی که کاربر سرچ کرده، خیلی تفاوت وجود نداشته باشه. من خیلی نمیخوام برم برود. گزینه دوم فریز هست که از این علامت نمیدونم اسمش چی استفاده میکنید، کوتیشن مارک به یادم اومد. وقتی کوتیشن مارک بذارید کیورد مچ تایپ به شما فریز حساب میشه. فریز یه چیزی هست به اسم بین اگزکت و برود، و حقیقت اینجاست که فریز من کمتر و کمتر خودم استفاده میکنم، چون داره کاربردش رو از دست میده، خیلی احتمال زیادی داره گوگل هم حذفش کنه. به نظر من توضیحی که بخوام بدم اینه که اگزکت نیست ولی برود هم نیست، یه چیزی بین اگزکت و برود، بین چیزی که کاربر سرچ میکنه و کیوردی که شما تعیین کردید. و برای برود هیچ علائمی نذارید، وقتی فقط و فقط کیورد رو سرچ کنید اونا برود حساب میشه. و ممکنه من کیوردم پید اد باشه ولی اون کسی که اینجا سرچ میکنه یه چیز کاملا متفاوت سرچ کنه. به عنوان مثال What is the best platform to run paid ads؟ خیلی مرتبط به کیورد من شاید نباشه، ولی به عنوان برود، چون کیورد من برود هست، گوگل تبلیغ من رو به اون فرد ممکنه نمایش بده. بنابراین توی این صفحه شما تحقیقات میکنید، اد گروپ میسازید، کیورد میسازید، کیورد تعیین میکنید و دستبندی میکنید در کیورد هاتون و در اد گروپ های مختلف. حالا قسمت بعدی اد کاپی هست. شما برای هر اد گروپ باید اد کاپی بسازید. فکر میکنم برای هر اد گروپ دو تا حد اکثر میتونید اد کاپی بسازید، دو تا اد کاپی اکتیو. ادهای مختلف میتونید داشته باشین، پاس کنین، ولی همزمان اکتیو دو تا میتونید داشته باشین تا جایی که حضور ذهن دارم. و برای شروع نیازی هم نیست دو تا باشه، میتونید برای هر اد گروپ اگه کیورداتون رو خوب دسته‌بندی کرده باشین یه اد کپی داشته باشید. فاینال یو آر ال لندینگ پیج شما هست، نه لزوما دامینتون. دامینتون البته باید باشه، ولی من شاید تبلیغات برم بخوام که کاربران مستقیم وارد صفحه کانتکت آس من بشن، لندینگ پیج من کانتکت آس باشه، فاینال یو آر ال، نه لزوما هوم پیج من. دیسپلی پاس، ببینم اینجا چیزی میبینم. دیسپلی پاس اگه دقت کنید اینجا یه ادز داره، دامین هست، آدرس وبسایت، بعدش ادز تو این تبلیغ، روی تبلیغ دوم سوشال میدیا و دیسپلی پس دوم استراتژی. به این تکست هایی که اینجا نمایش شده میشه میگن دیسپلی پس. من میتونم بذارم به عنوان مثال گوگل اد، اگه دارم برای گوگل کیورد های گوگل اد تبلیغات میکنم. این فاینال یو آر ال شما رو تأثیری نداره روش، فقط اینکه چطور
تبلیغ لینک شما توی تبلیغ نمایش داده بشه. خب طبیعتا اگه از پس از اینا تکست های مرتبط با کیوردتون استفاده کنیم و وبسایتتون، ممکنه تاثیر بذاره روی کاربر که کلیک کنه، بیشتر تشخیص بده که سایت شما، حس کنه که سایت شما مرتبط با اون چیزی هستش که دنبالش هست. این آپشنال هست، مجبور نیستین، ولی خب میتونه بهتر کنه تبلیغتون رو. روی خود اینجا پریویو هم میتونستیم تماشا کنیم. اینجا اسپانسر من، اسپانسر ادز، فاینال یو آر ال من، لندینگ پیج من کانتکت آس هست، ولی دامین من رو نشون میده hamidpasha.ca/google_ads. ولی وقتی کاربر کلیک کنه وارد این فاینال یو آر ال میشه. هدلاین، شما 15 تا هدلاین میتونید بدید. خود گوگل یه سری پیشنهادات بهتون میده روی هم نوشتن اد کاپی، هم خودش نیاز به تخصص داره، نیاز به تجربه و تحقیقات داره. شما 15 تا هدلاین میدید، برگردید به صفحه گوگل، گوگل ممکنه 2 تا یا 3 تا از هدلایناتون رو حداکثر نمایش بده، و اینکه چطور گوگل تشخیص میده کدوم رو نمایش بده دست شما نیست. گوگل از اون 15 تا هدلاین با توجه به ماشین لرنینگ خودش تشخیص میده کدوم هدلاینی رو با چه کامبینیشنی نمایش بده. تنها کنترلی که شما دارین، شما میتونین اینجا پین کنید. به عنوان مثال من اینجا یک هدلاین حمید پاشا به صورت اتوماتیک گوگل برام ساجست کرده. وقتی پین میکنید به گوگل میگید که گزینه دوم شو اونلی این پوزیشن 1، این اسم من حمید پاشا، این هدلاین، هر هدلاینی هست، هر دفعه تبلیغ من نمایش داده میشه، در تمام اوقات این هدلاین به عنوان در پوزیشن 1 نمایش داده بشه. گزینه دوم به همین شکل، تمام اوقات در پوزیشن 2 یا پوزیشن 3. اگه شما براتون مهم هست که کنترل داشته باشید که برندتون به عنوان مثال نمایش داده بشه، یا یه هدلاین خاصی فکر میکنید مهمه که نمایش داده بشه، میتونید اون رو پین کنید. من چند تا اینجا هدلاینی که خود گوگل گذاشته رو باش پیش میرم، خیلی نمیخوام آموزش رو نوشتن اد کاپی بدم. دیسکریپشن چی هستن؟ دیسکریپشن این تکست هایی هستن که زیر اد کاپی میبینید شما. به اینا میگن دیسکریپشن. شما 4 تا آپشن دارید. دو تاش ریکوایرد هست، حداقل 2 تا باید بذارین. توی قسمت هدلاین هم فراموش کردم بگم 15 تا هدلاین لازم نیست 15 تا هدلاین بنویسید، میتونید بنویسید، ولی خب حداقل 3 تا رو باید بنویسید. حداقل 3 تا هدلاین، حداکثر 15 تا. توی دیسکریپشن حداقل 2 تا، حداکثر 4 تا. و یه نکته دیگه هم این که توی هدلاین یه و دیسکریپشن لنگث لیمیت وجود داره. ماکسیمم کاراکتری که میتونید استفاده کنید برای هدلاین 30 کاراکتر هست. اسپیس یک کاراکتر حساب میشه، بیشتر از 30 سی تا نمیتونید برید. دیسکریپشن هم به همین شکل، حد اکثر تعداد کاراکتری که میتونید برای دیسکریپشن، هر دیسکریپشن استفاده کنید 90 تا هست. گزینه های بعدی در مورد اسید هست، یا قبلا بهش میگفتن اکستنشن توی گوگل ادز. تقریبا 1-2 سالیه اسمش رو عوض کرده، گوگل بهش میگه اسید. اسید چی هست یا اکستنشن؟ این تبلیغات که اینجا نمایش داده میشه، شما یه سری لینک این پایین میبینید، لینک هایی که قابل کلیک کردن هستن، اینا یه سری اسید هستن، بهش میگن سایت لینک. شما 4 تا سایت لینک میتونید بدید به گوگل، و اسید های دیگه هم وجود داره. اگه شما تماس داشته باشید میتونید کال اسید بدین که توی تبلیغتون یه گزینه کال آس نمایش داده بشه، شما که کاربر بتونه مستقیما تماس بگیره از اون کال اسید. گزینه های دیگه ای داره، کال اوت اند استراکچر اسنیپت. اگه پروموشنی دارید، به عنوان مثال برای ماه دیگه میخواین $20 آف بدید، میتونید یه پروموشن $20 آف دیسکاونت بذارید. بیزینس نیم اند لوگو، این بیزینس نیمتون لینکدین هست، و برای این تبلیغ و لوگو هم این لوگوش اینجا داره نمایش داده میشه. اینا بیزینس نیم و لوگو اسید هستش. شما مجبور نیستین، ولی پیشنهاد میشه که
سعی کنید از این asset ها، سایت لینک ها و تا تمام asset ها تا جایی که به بیزینستون میخوره استفاده کنید، چون تبلیغتون رو قشنگتر میکنه، بهتر میکنه، بزرگتر میکنه و هرچی تبلیغ قشنگتر باشه شانس کلیکتون میره بالاتر در مقایسه با کامپیتیشن رقبا. برای بیزینس ان لوگو لازمه که وریفای کنید اکانتتون رو. وریفای کردن خیلی سخت نیستش، ولی بعد از اینکه وریفای کنید امکان آپلود بیزینس نیم و لوگو رو خواهید داشت. برای سایت لینک 4 تا سایت لینک من میتونم اضافه کنم. به عنوان مثال من اگه سایت لینک برای سایت خودم بخوام بذارم، هوم پیج رو میتونم بذارم لندینگ پیج، بلاگ رو میتونم بذارم یه سایت لینک، کانتاکت پاشا رو، صفحه کانتاکت آسترو یه سایت لینک، و میتونم یه صفحه تخصصی داشته باشم برای گوگل ادز، یه صفحه برای فیسبوک ادز، تمام اونا میتونن سایت لینک باشن. سایت لینک هاتون میتونن دیسکریپشن داشته باشن، ممکنه گوگل اون دیسکریپشن رو نشون بده یا نده. توی مثالایی که اینجا دادیم فقط تایتل رو سایت لینک رو نشون داده، دیسکریپشن رو نشون نمیده اینجا. و سایر سایت لینک که من دونه دونه توضیح نمیدم بهتون، کال اوتس، استراکچر سنیپت، لید فرم، چیزی که ابتدا صحبت کردیم کاربر میتونه فرم پر کنه ولی مستقیما از صفحه نتایج جستجو، یه اسست هست، یه اکستنشن هست. و ما تقریبا کارمون تمومه، خیلی حالا تمرکز نکردیم که اد کاپی خیلی پرفکتی بنویسیم. شما پریویو رو میتونید اینجا ببینید، پریویو هیدلاین های مختلف، دیسکریپشن های مختلف، روی موبایل چطور نمایش میده، روی دسکتاپ چطور نمایش میده. نکست. یه باجت روزانه، باجت توی گوگل ادز روزانه هست، شما نمیتونید ماهانه باجت بودجه تعریف کنید. به گوگل میگید که من روزانه به عنوان مثال میخوام $50 هزینه کنم. وقتی میگید $50 به این معنی نیستش که گوگل حتما $50 هر روز خرج میکنه، نه، گوگل بعد از اینکه بهش باجت میدید یک بازه یک ماهه رو در نظر میگیره، 30 روزه حساب میکنه که باجت شما طبق باجت دیلی باجتتون در ماه چقدر میشه، طوری برنامه ریزی میکنه که آخر ماه 30 روز آینده باجتی که پولی که برای شما خرج کرده، اسپند شما، کاست کمپین، کاست شما به طور اوریج همون $50 در روز بشه. حالا ممکنه یه روز $40 خرج کنه، یه روز $60، یه روز $70، با توجه به اینکه با توجه به سرچ والیوم توی خیلی از بیزینس ها توی ویکند ها سرچ والیوم کمتر هست، گوگل ممکنه کمتر تبلیغ شما رو توی ویکند ساتردی یا ساندی نمایش بده، بعضی روزا ممکنه سرچ والیوم بیشتر باشه، شانس گرفتن کانورژن بیشتری داشته باشید، بنابراین گوگل تبلیغ شما رو تو اون روزها سعی میکنه بیشتر نمایش بده. و این باجت رو شما روزانه تعیین میکنید، ولی گوگل برنامه‌ریزیش بر اساس یه برنامه‌ریزی 30 روزه هست. و باجتی که من تعیین کردم به نظر خودم خیلی کم هست، چون اگر به یاد داشته باشین تارگت سی پی ای من $200 بود. $200 اگه تارگت سی پی ای من بذارم نمیتونم باجت کمتر از اون بذارم، یعنی میتونم ولی بست پرکتیس نیست. باجت من بهتره که حداقل 2 برابر تارگت سی پی ای هم باشه، بنابراین من شاید باجتمو اینجا $400 بذارم، یا اینکه نه، اگه $400 واقعا هزینه زیادی برای من، برم تارگت سی پی ای ام رو کم کنم، تارگت سی پی ای رو بذارم $40، $50، باجتم رو بذارم $80، $90. باجت رو میذاریم $100. نکست. لوکیشن، ما لوکیشنی انتخاب نکردیم، کانادا رو انتخاب میکنم. میریم توی باجت مجددا، ریویو، قبل از اینکه گزینه‌مون پابلش بشه چکین فور ایرور، گوگل داره بررسی میکنه که تمام ستینگ هامون اوکی باشه قبل از که بتونیم پابلش کنیم. Your campaign is ready to publish. میتونیم کمپین رو الان پابلش کنیم. یه ریویو میتونید بکنید. ما سایت کال اوت asset اضافه نکردیم. Campaign name, campaign type, search. هدفمون submit lead form هست. Conversion از طریق lead روی سایت.
بیدینگمون ماکسیمایز کانورژن رو انتخاب کردیم، تارگت سی پی ای 200 دلار، کمپین ستینگ فقط گوگل سرچ نتورک، سرچ نتورک سرچ پارتنر و دیسپلی پارتنر رو انتخاب نکردیم، لوکیشن کانادا، لنگویج آل لنگویج، آدینس من نیازی نداشتم برای گوگل سرچ انتخاب کنم، برود مچ رو آف انتخاب کردیم ولی خب میتونیم آن هم کنیم چون کیبورد همون در صورت برود هست. استارت دیت هم رو هفته آینده گذاشتم، امروز 20 جنوری هست، گذاشتم 27 جنوری. یه دونه اد برای یه اد گروپ و باجت و من پابلیش رو میزنم. بعد اینکه پابلیش رو میزنم صفحه اوورویو میرم به صفحه کمپین. اینجا صفحه کمپین من هست در واقع، میرم با این بالای صفحه گزینه آل کمپینز میرم تمام کمپین هام. کمپین من الان لایف هست، این دایره گرین روش کلیک کنم پاس کنم که کمپینم ران نشه. بعد از اینکه کمپین رو ران کنید ممکنه چند ساعتی طول بکشه که لایف شه چون کمپین شما باید ریویو بشه توسط گوگل، اد کاپیتون مطمئن شن که اد کاپیتون خلاف قوانینش نیست. من توی کمپین که برم سمت چپ گزینه ستینگ دنبال منیوال سی پی سی هستم، توی قسمت بیدینگ که موقع ستاپ کمپین پیداش نکردیم گوگل هاید کرده بود. میرم توی بیدینگ چینج بید استراتژی، سلکت بید استراتژی دایرکتلی، اوکی بالاخره پیداش کردم، سلکت بید استراتژی دایرکتلی منیوال سی پی سی. منیوال سی پی سی شما بابت هر کیوردتون یه بیدی تعیین میکنید، این دیگه اتوماتد نیستش. شما با توجه به کیورد هاتون میگید که چقدر حاضرید بابت هر کیورد پول بدین، دیگه خیلی منیوال هست و نیاز به کار زیادی داره، شما کنترل زیادی دارین، اجازه نمیدید گوگل بیشتر از حد لازم پول خرج کنه بابت هر کیورد. خودتون هر کیوردی که فکر کنید در واقع تحقیق میکنید که میتونه براتون کانورژن و ریوینیو بیشتری داشته باشه بید بیشتری قرار میدید. نیاز به ریسرچ داره، اگه بید خیلی کم قرار بدید تبلیغ شما اصلا نمایش داده نمیشه چون که بیدتون خیلی لو هست، خیلی پایین است در مقایسه با رقبا، و اگه خیلی بالا بذارید خب هزینه بیشتر دارین پرداخت میکنید. منیوال سی پی سی اگه من بابت یک کیورد به عنوان مثال ماکس بید 5 دلار بذارم، بیشتر از 5 دلار بابت اون کیورد هرگز گوگل خرج نمی‌کنه. یه گزینه دیگه ای داره به اسم انهانسد سی پی سی، برای من اکتیو نیستش چون کانورژن تریکینگ رو باید نصب کنیم در ابتدا. انهانسد سی پی سی شکل اتوماتد منوال سی پی سی هستش. اگه کانورژن تریکینگ رو که نصب کنیم بخوام این گزینه رو مگه سلکت کنم انهانسد سی پی سی، به گوگل این امکان رو میده اوکی من ماکس بیدم رو 5 دلار گذاشتم، ولی گوگل اگه تشخیص بده اون اکشن برای شما شانس کانورژن یا رونیو داره، ممکنه ماکس بید شما رو افزایش بده برای اون اکشن 6 دلار. یعنی با اینکه منیوال دارین کار میکنید، کنترل زیادی روی بید دارین، ولی همچنان این اجازه رو به گوگل میدید در صورتی که سیستم ماشین لرنینگ گوگل تشخیص بده که شما بیشتر از اون سرچ ترم، اون اکشن، اون یوزر شانس تبدیل شدن به کانورژن یا ریونیو برای شما داره بالاتر از حد اکثر بید شما که تعیین کردین بره، به جای 5 دلار 6 دلار بید شما رو تعیین کنه تا شما شانس نمایش داده شدن تبلیغتون و گرفتن اون کاستمر رو داشته باشید. بسیار خوب دوستان، من برگردم به صفحه کمپین، اگه پیدا کنم صفحه کمپین رو، آن سیو چینج کانتینیو. صفحه کمپین آل کمپین، اینجا کمپین من نمایش داده میشه. با هم دیگه مرور کردیم یه مرور کلی چطور کمپین سرچ بسازیم توی گوگل، سایر کمپین های گوگل رو هم با هم دیگه مرور کردیم که هر کدوم برای چه استفاده ای هست، ویدئو برای تبلیغات یوتیوب، دیسپلی برای تبلیغات دیسپلی که
فقط هم وبسایت های دیگه نیست، ممکنه حتی توی اپلیکیشن هم تبلیغتون نمایش داده بشه توی اپ های مختلف، کمپین پرفورمنس مکس، کمپین شاپینگ و سایر انواع کمپین. ستینگ های گوگل کمپین رو با هم دیگه مرور کردیم، یه سری از بیست پرکتیس ها در مورد بیدینگ صحبت کردیم و کانورژن ولیو، ایمپرشن شیر، و این یه مرور کلی بر راه اندازی کمپین توی گوگل هست. مسلما وقتی کمپینتون رو ران کنید شما با چلنج های زیادی مواجه خواهید شد، سوالات زیادی، چون یه تخصص هستین و خیلی جزئیات وجود داره که در نگاه اول ممکنه به چشم نیاد. مطمئنا اون چلنج ها رو شما باهاش مواجه خواهید شد. اگه در راه اندازی کمپین گوگل هر سوالی دارید، نیاز به راهنمایی دارید، یا در اپتیمایز کردن کمپینتون، میتونید با من تماس بگیرید و توی این ویدیو کامنت بذارید، یا اینکه روی وبسایتم فرم پر کنید یا ایمیل بزنید، و تا جایی که بتونم حتما سعی میکنم راهنماییتون کنم. امیدوارم از این ویدیو لذت برده باشین و استفاده کرده باشین. خیلی ممنون، خدا نگهدار.